دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم به باغ ملی یا پارک ملی شهر لاهیجان. امروز اومدیم جای خیلی قشنگ این شهر رو بهتون نشون بدیم، از جمله خیابونای خیلی شلوغش و فسفودیاشو، یه پیاده روی داخل شهرم بکنیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. حتما ویدیو رو سابسکرایب بکنید، دکمه لایک یادتون نره و هر نظری که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. پس اون زنگوله رو هم روی آل بذارید. پس بدون معطلی بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. یه سری توضیحاتی هم میخوام راجع به این پارک زیبا بهتون بدم. بچه ها، پارک ملی لاهیجان یا پارک بعثت لاهیجان که تو داخل همین پارک هم هست، یه پارکیه با قدمت 80 ساله، وسعتش هم 1200 متره. جای خیلی باصفاییه چون درست قشنگ مرکز شهر قرار داره و دسترسی های زیادی داره به رستوران ها، به فسفودی ها، به بیمارستان ها، به هتل ها. یعنی شما وقتی به این پارک اومدید میتونید بیاید از فضای زیباش و این موزه تاریخیش هم دیدن بکنید. البته ما اومدیم بریم داخل، فعلا بسته است چون دارم بازسازی میکنن، دارم مرمت میکنن و نتونستیم بریم داخل. پس اومدیم یه چرخی داخل این پارک بزنیم و بقیه جاهاش هم بهتون نشون بدیم. یه آبنمای موزیکال هم داره که بریم جلوتر، اونم شما میتونید ببینید. بچه ها، این پارک شد تو مرکز شهر لاهیجانه، توی 3 کیلومتری یا 2 کیلومتری دریاچه لاهیجان هم هستش. یعنی شما اگه بخواید پیاده روی بکنید، فکر کنم با 10 دقیقه پیاده روی به دریاچه لاهیجان هم میرسید که بغل دریاچه لاهیجان هم شیطانکو هستش. ما از دریاچه لاهیجان براتون فیلم برداری کردیم، داخل دیسکریپشن براتون میذارم. سمت غربی این پارک خیابون برق و بازار روز لاهیجانه، اونا هم داخل دیسکریپشن براتون میذارم. اونا هم میتونید برید شما کامل ببینید و ازش استفاده بکنید. بچه ها، اگه ویدیوهای من خوشتون میاد حتما دکمه لایک رو بزنید، پیج من رو به دوستاتون و آشناتون معرفی بکنید. من واقعا به حمایت شما نیاز دارم. حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید. هر نظری که دارید یا اون شهر مورد نظرتون که دوست دارید بهش سفر بکنید و یا سفر کردید و از یادتون رفته، برای من توی کامنت ها بنویسید. من برم براتون فیلم برداری کنم و جای قشنگش هم بهم بگید که یه فیلم خیلی خوب تهیه کنیم که به اشتراک بزنید و مردم همه بتونن از اون فضای دیدنی لذت ببرن. پس حتما از من حمایت بکنید. مرسی از همه شما. بچه ما سومین روزیه که داخل شهر لاهیجان هستیم. واقعا شهری بسیار بسیار زیبا، مردمانی بسیار خونگرم و واقعا یه شهر خیلی تمیز و آدمای خیلی مهربون و خوبی داره. واقعا آدم وقتی به این شهر میاد خیلی لذت میبره به نظر من. حالا هر کسی نظر خودشو داره. لاهیجان خیلی بهتر از رشت. درست رشت پایتخت گیلانه، ولی من خودم لاهیجان رو به شخص خیلی بیشتر دوست دارم چون هم سرسبزتره، هم زیاد اونجوری شلوغ نیست، معمولیه، ولی خیلی جای باصفا و قشنگی هم داره. خودتونم خب اکثر مردم میدونید لاهیجان به عروس گیلان معروفه. یعنی واقعا هم از لحاظ زیبایی شهر بگیر، هم از نورپردازی های شهر بگیر، بسیار زیباست. بچه ما الان اومدیم به خیابون این شهر. سمت چپ خیابون رستوران و فسفودی هست. سمت راست هم که شما وقتی برید به بازار روز و خیابون برق و پاساژهای این شهر هستش که میخوره. شما خیلی راحت میتونید پیدا کنید و قشنگ روبرو هم اون پارک ملی هستش که الان داشتید ویدیوشو میدیدید.
بچه ها ما تا جایی که تونستیم تمام شهر لایجان رو تو این 3 روز رفتیم و ویدیوهای خوبی براتون تهیه کردیم. امروز روز آخری هستش که ما تو این شهر هستیم. اگه جایی باز مد نظرتون هست داخل این شهر برای من توی کامنت ها بنویسید. شاید من فراموش کرده باشم، نرفته باشم، برام بنویسید که برم و یه ویدیو خیلی خوب بگیرم. همه کامنت ها رو میخونم، نظراتتون خیلی برای من مهمه. خب دوستای عزیزم، ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. حتما دکمه لایک رو بزنید، خیلی به من کمک میکنه. سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی مراقب دلای زیباتون باشید.